مامان، برای همه دلواپسیات، همه بیدار موندنات، همه زحمت کشیدنات، برای خستگیات، برای اشکایی که گفتی چیزی نیست، من هنوزم شرمنده اون لبخندتم. خیلی دوست دارم. روزت مبارک مامان قشنگم. سر این سفره هنوزم یه نفر خیلی دوست دارم. روز و شب منتظر مهمونه مامان قشنگم. مطمئن باش کسی قادر نیست برای خستگیات منو از عشق تو برگردونه. سر این سفره هنوزم یه نفر